سلام به هنرمندای توی خونه. امروز اومدیم آموزش برش آینه رو باهاتون کار بکنیم. قبل از شروع ویدیو ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک کنید. ما برای برش آینه نیاز به الماسه داریم. الماسه‌ای که من استفاده میکنم الماسه نفتی هستش. برش دادن آینه کار سختی نیست. فقط کافیه که الماسه رو روی ورقه آینه بگذارید و با فشار خیلی کم اون رو به پایین بکشید. یادتون باشه فشار خیلی زیاد باعث میشه که آینه شما ترک برداره و یا بشکنه. بعد از اینکه یه خش کوچیک روی آینتون افتاد فقط کافی که اون رو بردارید و از وسط بشکنیدش. بفرمایید تموم شد.